18 ماه تاریکی کامل. آیا باز هم زمین به مدت 1.5 سال تاریک خواهد شد؟ چند وقت پیش ویدئویی دیدم که وقتی گرد همایی سالانه حزب کمونیست چین که به خاطر کرونا به تعویق افتاده بود و با تأخیر برگزار شد، ناگهان آسمان تاریک شد و بدون پیشبینی قبلی طوفان وحشتناکی شروع شد. 3:45 p.m. Suddenly darkness has descended upon Beijing. الان هم که کرونا توی پکن شیوع پیدا کرده و شاید بین مقامات حزب. نکته جالب توجهش تاریکی مطلق آسمون در ساعت 3:45 بعد از ظهر بود. این موقع از سال هوا حدود 8-9 شب تاریک میشه، ولی ناگهان ابرهای تیره تمام آسمون رو پوشوند و این منو یاد چند تا اتفاق مشابه این توی تاریخ انداخت. قبل از هر چیز من تو ویدیوی چندی پیشم به نام کرونا و ظهور یک شهر و دو خورشید در آسمان درباره وقوع مجدد بلایا و مصیبت‌ها و نشانه‌های اون صحبت کردم. این در حالی بود که توی ایران فقط چند تا مورد مبتلا به کرونا به ثبت رسیده بود و توی افغانستان و تاجیکستان اصلا هیچ مورد مبتلا به کرونا وجود نداشت و هیچکی فکر نمی‌کرد که بیماری وحشتناکی باشه. هیچ کس اون رو جدی نمی‌گرفت. توی ویدئوی دیگه‌ای به نام اشتباه در محاسبه تاریخ قیامت هم درباره سال 1999 که سال شروع این گونه بلایا بود بهتون گفتم. از سال 1999 به بعد با بلایایی روبرو میشه و از زمانی صحبت کردن که زمانی در آن نیست و بشر برای خودش و دیگران احترام قائل نیست و با یک سری از مشکلات دست پنجه نرم خواهد کرد تا در انتها به نابودی میرسه یا شاید بشه گفت تولد دوباره. اونا از تغییر در رفتار بشر صحبت کردن و مشکلاتی که بشر باید از اون بگذره. تاریک شدن آسمون در پکن منو یاد این ماجرا انداخت. در دوران امپراتوری روم 1.5 سال هوا تاریک بود، کاملا سیاه. باور نمی کنید، برید و خودتون لطفاً تحقیق بکنید و میبینید که قبل از طاعون و اپیدمی 1.5 سال هیچ خورشیدی توی آسمون نبود و همه جا سیاه بود و حتی در اون زمان تاریکی به حدی زمین رو سرد کرده بود که در وسط تابستون در چین برف میبارید. عده این تئوری مطرح کردن که یک یا چندین آتشفشان با همدیگه شروع به فعالیت کرده بودند و دمای روزهای تابستانی به 1.5 تا 2.5 درجه رسیده بود و تمام محصولات کشاورزی نابود شد. توی ویدیوی کرونا در مقایسه با طاعون براتون توضیح دادم که چطور طاعون‌های مختلف اول به امپراتوری روم حمله کردن و طاعون اول در 1 سال 30,000 نفر رو کشت. 100 سال بعد از اون در طی 15 سال طاعون تعداد بیشتری رو کشت و سال 250 میلادی، یعنی باز هم 100 سال بعد از اون، در طی 20 سال طاعون تعداد باز هم بیشتری رو کشت. این جریان میگذره تا 300 سال بعد و بعد از تاریکی، یعنی سال 540 میلادی که طاعون جستنتین شروع شد و 1/3 جمعیت تمام دنیا رو در عرض 1 سال نابود کرد. قربانیان این طاعون فقط رومی‌ها نبودن، بلکه تمام دنیا از جمله سرزمین پارس و چین نیز درگیر اون شدن. خیلی‌ها گفتن که این تاریکی خشم و غضب آسمان به خاطر شکنجه و کشتار مسیحیان بود که به این شکل خودش رو نشون داد. اول تاریکی و از بین رفتن گیاهان و قحطی و بعد اپیدمی طاعون. و طاعون نه تنها در روم بلکه به پارس و چین و خیلی جاهای دیگه دنیا رسید و مردم با خودشون فکر می‌کردن آخه چرا باید مجازات بشن و به چه گناهی؟ چون اون موقع اعتقاد داشتن که طاعون فقط گناهکارها رو می‌کشه. البته خب قبل از شروع طاعون 1 سال جستنتین تقریباً در تمام دنیا شکنجه مسیحیان، یهودیان، بوداییان و شکنجه و کشتن مانی پیامبر و پیروانش رو داشتیم که با آتش طاعون سوخت اضافه کرده بود. افعول اخلاقی و احترام نذاشتن به عقاید و باورهای راستین، کشتن معتقدین مذهبی و شکنجه اونها گناهان بسیاری رو به وجود میاره که مردم و درباریان همه با هم بابتش با زندگیشون تقاضاش رو پس دادن و این شاید یکی از دلایلی باشه که اونها میگفتن طاعون فقط گناهکارها رو میکشه. برگردیم به ویروس.
به گونه‌ای بود که بعد از گذر سالها تا اون مثل کرونا در بدن افراد بود. اون زمان نه توریستی بود و نه هواپیمایی بود، ولی تاجران بودن که نقش مهمی در اشاعه آلودگی ایفا می‌کردن. این ماجرا در چین توسط مورخان تاریخ به این صورت نوشته شده: مقامات دربار و حتی مردمی که تا لحظه قبل سالم به نظر می رسیدن ناگهان به زمین می افتادن و حالشون بد می شد. تقریبا همه آلوده بودن ولی زمان مرگشون نرسیده بود. این واقعا وحشتناکه، مثل چیزی که الان بهش میگن ناقلان خاموش. Another 46 people also tested positive in the same area, but none of them appear to show symptoms. اینقدر عجیبه که باید برای فهم اون یکم بریم عقب‌تر. یه چیزی در حدود 3-4 هزار سال پیش. در مصر بعد از اینکه توتمس چهارم ابوالهول رو از زیر خاک میکشه بیرون، هرگز نمیتونسته پیش خودش فکر کنه که یکی از فرعون‌های بعد از اون به مشکلاتی به این عجیبی برخورد بکنه. ماجرا این بود که حضرت موسی میخواست قوم بنی اسرائیل رو از بردگی فرعون و مصریان در بیاره ببردشون کنعان. حضرت موسی هشدارهایی از مجازات مصریان میداد که اگه فرعون قوم بنی اسرائیل رو آزاد نکنه، خداوند این بلایا رو نازل میکنه که عده‌ای میگفتن 7 بلای اصلی و عده‌ای میگفتن 10 بلا. اگه فرعون و مصریان آزار و اذیت رو به بردگی کشیدن قوم بنی اسرائیل رو ادامه نمیدادن، امروز این تجارب و داستان‌های تاریخی رو نداشتیم. اون بلایا اینا بودن: تبدیل شدن آب رودخانه به قرمز یا رنگ خون، حمله قورباغه‌ها، حمله شپش‌ها، مگس‌ها و پشه‌ها، شیوع بیماری بین حیوانات و مرگ اونها، بیماری که موجب جوش‌های خیلی بزرگ در بدن انسان میشد، طوفان تگرگ و آتش، حمله ملخ‌ها، تاریکی 3 روزه که بعد از تاریکی 3 روزه مطلق اپیدمی مرگ اولین فرزند انسان‌ها و تمام حیوانات بود. در مصر فرزند اول جایگاه خیلی خاصی داشت. مردن تمام فرزندان اول انسان‌ها و حیوانات فقط در یک شب طوری هستش که اگه از نظر علمی توضیحش بدیم باید به گونه‌ای باشه که یک بیماری مشترک بین انسان و حیوان قبل از مرگ همگانی پخش شده باشه و بعد در یک شب به خصوص که بیماری باید فعال می شده، همگی فرزندان اول حیوانات و انسان‌ها در مصر مردن. به جز فرزندان قوم بنی اسرائیل که جان سالم به در بردند و اونم دلیلش این بود که حضرت موسی به اونها گفته بود که قبل از اون شب یک علامت بالای در خونشون بکشن تا محافظت بشن. این خیلی عجیبه، طوری که نشان از قدرت برتر الهی میده و نشون از این میده که گناهکاران مجازات میشن و نیکوکاران پاداش میگیرن. تو تمام این داستان‌های مصر و رومیان و کرونا یک چیز مشابه هست و اونم تاریکیه. مثل داستان حضرت موسی که رود نیل قرمز و خونین شده بود، توی چین هم آب رودخانه‌ها به خون تبدیل شدن و نه تنها یک بار اتفاق افتاد بلکه چند بار اتفاق افتاده. Hebei province also reported snowstorms. 这是什么年份啊？疫情刚刚算是。چقدر این موارد تنبیهی همگی شبیه هم هستن. همونطور که توی ویدیوی کرونا و ظهور 2 خورشید و یک شهر در آسمون بهتون گفتم، توپ ملخ‌ها بالاخره به زمین چین فرود اومده. اونم با میلیون‌ها ملخ که به زودی به میلیاردها میرسن. عده‌ای به خاطر مخفی‌کاری‌های حزب کمونیست چین یا همون CCP اسم ویروس جدید کرونا گذاشتن ویروس CCP یا حزب کمونیست چین. سنگ هم شروع کرده به حرف زدن که چیز تازه‌ای نیست. در چین از بالای کوه یک صخره افتاد و نصف شد. توش یه نوشته در اومد. خود چین گزارش داد که این سنگ نوشته که میگن طبیعی به وجود اومده 270 میلیون سال عمر داره. توی روزنامه‌هاشون گفتن نوشته 270 میلیون ساله میگه حزب کمونیست چین 3 نقطه. که البته فعل اونو سانسور کردن، ولی این اثر عجیب رو همه میتونن برن ببینن و از نزدیک ببینیدش. روش نوشته حزب کمونیست چین CCP نابود خواهد شد
نابود خواهد شد یا معنی دیگه فرو میپاشد. 它整个你看都是还是挺一个挨着挺匀称的，那中国共产党，那还有几月几日好像有那么似的。像这种情况时候呢，确实是可能是太绝了，太绝了。 فعلش رو سانسور کردم ولی عکسش هست. صخره هست، میتونید برید ببینیدش، ولی نباید اسمی از نابودی حزب برده بشه. برید اونجا میتونید ببینیدش، همه چیز هست. همه چیز رو میخوان سانسور کنن. چقدر آشناست این جریان. چین سیل اومده و 3 میلیون نفر آواره شدن، ولی هیچ جای دنیا خبری پخش نشده و هیچ روزنامه‌ای توی چین این خبر رو حتی بهش اشاره نکرده و با هزار زحمت این ویدیو از چین به دست NDTV رسید. چندی پیش لایه اوزون در قطب شمال بسته شد. شاید هم بقیه‌شون هم بسته بشه، کی میدونه. تا امروز همه ما فکر میکردیم خیلی خوبه که لایه اوزون بسته بشه، ولی شاید به این سادگی که ما فکر میکردیم نباشه. شاید هم باشه. زمین در حال گرم شدنه. توی نمودار گرمای دنیا توی 2000 سال نشون میده هر 1000 سال که زمین گرم میشه 2 مرتبه دما پایین اومده و عصر یخبندان بعدی شروع شده. و این جریان 1000 سال به 1000 سال تکرار شده که الان هم نمودار گرما داره مثل قبل تکرار میشه. اگه به یاد بیارین وقتی کرونا جدید شروع نشده بود آسمون هنوز صاف بود، ولی الان همیشه یک لایه مه رو چه در روزهای آفتابی چه در روزهای بارانی و بادی توی هوا تو خیلی وقتها میتونید ببینید. کافیه که فقط دقت کنید. تو خیلی جاهای دنیا یه خبرایی از وجود مه غلیظ و غیره هست. آیا داره تراکم بخار آب ازدیاد پیدا میکنه و آسمون خودشو برای بارش 40 روزه آماده میکنه؟ واقعا اینو چطور میشه بهتر توضیح داد؟ خب همونطور که میدونید بر طبق کتب مقدس برای تشکیل سیل نوح 40 شبانه روز بارون اومد. و اونقدر بارون گرم و داغ بود که همه گناهکاران رو جدای از غرق کردن سوزوند. اونطور که من میفهمم که آب هم داغ بود. گرمای بسیار زیاد موجب تبخیر شدن سریع آبهای سطح اقیانوس‌ها میشه و تجمع بسیار زیاد بخار آب و ابر کافی در زمان مقرر موجب بارش 40 روزه شد. و گرم بودن و سوزان بودن آب یه چیزو برای ما روشن میکنه که تنها میتونه این باشه که تعداد زیادی آتشفشان همزمان با هم فعال شده بودن و آبهای تمام زمین رو گرم کرده بودن و شاید با تغییر و جابجایی سریع صفحات قاره‌ای و بیرون اومدن مقدار زیادی مواد مذاب در سراسر خطوط این صفحات تونسته درجه آب رو به حد زیادی بالا ببره که به طور مثال گفته میشه که قاره‌هایی مثل مو و آتلانتیس ناپدید شدن و زیر آب رفتن. متاسفانه چندی پیش آتشفشان دماوند هم یک زلزله کوچیکی ایجاد کرد و تهران رو لرزوند. الان که توی چین ماهیا از آب بیرون میپرن و عده‌ای گفتن که میخواد زلزله بیاد. Moderate sized aftershocks there with a 5.0 and a 4.7 following that 6.4 that struck China. از طرفی 10 روز سیل اول رو توی چین داریم که مردم میگن دولت بهشون هشدار نداده و دریچه سدها رو باز کرده و خیلی آب برده. خیلی وحشتناکه و امیدوارم واقعا چیزی که الان داریم میگیم اتفاق نیفته و چیزی که قبلا تو تاریخ پیش اومده اتفاق نیفته، ولی این موارد همگی به هم شباهتایی دارن. فکر نکنم بد باشه یه کمی این چیزای عجیب رو با هم بررسی کنیم. در زمان حضرت موسی مشکل از فرعون و مصری ها بود که قوم بنی اسرائیل رو به بردگی خودشون گرفته بودن و این بلایا شامل حال همه مصری ها شد. در زمان امپراتوری روم با انتشار مسیحیت و شروع آزار و شکنجه مسیحیان توسط امپراتور نرو اولین طاعون مربوط به فقط شکنجهگران اون ناحیه بود. ولی در سال 540 میلادی این مسئله شکنجه مسیحیان و شکنجه مذاهب دیگه مسئله تمام دنیا بود و کشتن و شکنجه معتقدین مذهبی براشون یک جور سرگرمی شده بود. و بعد تمام مردم دنیا مجازات شدن و توی فقط یک سال 1/3 دنیا نابود شد. الان سال هاست که حزب کمونیست چین، آزاداندیشان، مسیحیان، مسلمانان
بوداییان تبت و تمرین کنندگان روش معنوی فالون دافا یا فالون گونگ و شکنجه و آزار میده. فقط به عنوان مثال 2 میلیون نفر مسلمان اویغور در اردوگاه‌های کار اجباری چین زندانی هستند و مجبورن بیش از 15 ساعت در روز جنس بنجول چینی تولید کنن. و همینطور تمرین کنندگان فالون دافا که توی ویدیوی قبلی براتون توضیح دادم که چون به خاطر تمرینات بدنی و معنوی بدن سالمی دارن، اونا توی بالای لیست کشتن و پیوند عضو اجباری در چین هستن و بر طبق درخواست مشتریان اونا رو میکشن و اعضای بدنشون رو میفروشن. ویروس حزب کمونیست چین، طاعونی به مراتب خطرناکتر که تمام ویژگی‌های طاعون‌های قبلی رو با خودش به همراه داره. کرونا طاعون‌ها. چرا اینطوریه؟ چینی که ایده‌های خودش رو با خریدن اساتید دانشگاه‌ها و جنبش‌های مختلف هدایت شده از دانشگاه‌ها به دنیا صادر می‌کنه. مؤسسات به اصطلاح کنفوسیوس و وبسایت‌های به نام‌های به اصطلاح در جستجوی حقیقت و حتی ارتش 10 میلیون نفری به اصطلاح 50 سنتی که بهش میگن ووماو که بیش از 10 میلیون عضو داره و با وجود بسته بودن شبکه‌های اجتماعی بین‌المللی توی چین، افراد این ارتش ووماو میتونن با فحاشی و دروغ پراکنی در شبکه‌های اجتماعی پول بگیرن. اساتید رو با رقم‌های میلیونی خریدن. حتی کشورها رو خریدن. حزب کمونیست چین، حزبی که تمام شرارت‌های دنیای کهن و مدرن رو توی خودش داره و معلم تمام دولت‌های دیکتاتور و شرور هستش و برای حفظ کردن ظاهر خودش تمام کشورهایی که بخوان قد علم بکنن و به آشفتگی و هرج و مرج میکشه و حتی کشورهایی که با اون همکاری کنن با طاعون کرونا صدمه میبینن. نه تنها این حزب مردم چین رو گروگان گرفته، بلکه با وابسته کردن دنیا به جنس‌های به درد نخورش دنیا رو هم به گروگان گرفته. عده‌ای اسم کرونا جدید و ویروس حزب کمونیست چین یا CCP گذاشتن. این چیزی رو آشکار میکنه که کسی که به این حزب معتقده پس به تمام جنایت‌ها و کشتارها و قدرت طلبی و ظلم این حزب جواب مثبت داده و تمام انرژی منفی و تمام پیام‌های منفی این حزب رو تایید کرده. همانطور که در زمان حضرت موسی مصری‌ها کارهای فرعون رو تایید می‌کردند و هدف اپیدمی قرار گرفتن، در زمان طاعون رومی‌ها سیاست ظالمانه روم رو تایید می‌کردند و هدف طاعون قرار گرفتن، شخص تایید کننده حزب کمونیست چین هم میتونه مورد هدف ویروس حزب کمونیست چین، ویروس CCP، کرونا جدید قرار بگیره. حیفه که انسان‌های خوبی که تو این دنیا تو قرن 21 هستن تو دام تکرار مکررات تاریخ بیفتن. پس هرچه افراد بیشتری رو زودتر از این حزب و افکار و فرهنگ به وجود اومده از اون جدا کنیم، در واقع بر طبق این داستان‌های تاریخی نتیجه میگیریم میتونیم جان این افراد رو نجات داده باشیم. مثل چیزی که لیو ووبن 700 سال پیش بینی کرده که امسال اپیدمی میاد و فقط 2 گروه از مردم نجات پیدا میکنن که دومین گروه این افراد صالح و درستکار هستند. در چالش‌ها و هرج و مرج پیش رو مردم مجبورند 2 مرتبه دست به انتخاب بزنن. ما بایستی تمام این توهمات رو رها کنیم بدون اینکه تحت تأثیر نفرت، طمع یا خشم باشیم. به طور کامل خودمون رو بسنجیم. ما باید تمام توهمات رو رها کنیم بدون اینکه تحت تأثیر نفرت، طمع یا خشم باشیم. به طور کامل خودمون رو بسنجیم. فقط پس از اون میتونیم خودمون رو از شر کنترل هراس‌انگیز تسخیر روح حزب کمونیست چین خلاص کنیم. به نام ملتی آزاد ما میتونیم تمدن رو بر اساس ارزش گذاشتن به طبیعت بشر و خیرخواهی برای همه دوباره بنا کنیم. برای آشنایی بیشتر با جنایت‌های این حزب به شما مطالعه کتاب نوشر تفسیر یا تماشای ویدیوی نوشر تفسیر درباره حزب کمونیست چین رو پیشنهاد میکنم. برای دیدن ویدیوهای بعدی ما رو دنبال کنید و منتظر ویدیوهای بعدیمون باشید. تا بعد.